عزیزان دل سلام، خدا کنه هر باشین خوش آرام باشین، لباس عافیت و تن داشته باشین. این مرا میگن یک گپ نو یاد بگیر، نه نمیگیرم، اینمی تک کلام باشه دیگه نمیره میگم. بیکشام کردیم که میکاپ فور ایور بنانه باز چرا سایل کردم هرانو نام تیست کار خدا کنم که بخیر نیم ساعت بعد باید از کار باشم. ما اینجا شیشتیم فشار میکنم. ای نه چرا که سفره که دیگه بخیر رمضان ثواب میمان ما اشتکای من ارمان جان مرسل جان میخوای بگیره، گفتم میخیزان بتون بخیر میشم خدایی که ثواب رخصت هستم بخیر روز شنبه دیگه بخیر ببینیم چی میشه. چی شد چی میزنم یادم رفت. امی چند وقت پیش اشتکای میگفت که مامی باید از یک ویکیشن کار داریم، باید از یک ویکیشن بریم. ما هم دیگه گفتم ای خوار مادر چی کنم. مامم بک دراپ برشان گفتم بین دیگه این بچه فکر که دستن روی نیستی دیگه بردم پیشش ستا چو عکس بگی. تو یوتیوب هم روشن کن هر جایی را که میخوایی بری او را سعی کن بیاده پیشم یک عکس بگی برو اینو رفتم بکشم. خب یا انستاسیا چیزی هایلایتر دیست گمش کنم روز کار خواهی کنم که برم بخیر. دا او اپریل فولز من چی کردم خواهیم روز اپریل فولز است نه چیز نامه مورفی پرایمر یاد به مرگم میره، یاد سبیل مانده میره. خدا او اپریل فولز من چی کردم گرفتم یک دانه عکس دیدم در اینستاگرام یک بچه و یک دختر دستشان داده سر یک دست یکی دیگه ماندگی بود نشته بود که من پرسان کردم و او گفت یعنی با آرزی کردن گفته بود پروپوز کرده بود دختر هم گفته بود خلاصه من اینو نشته کردم که to the happy couple congratulations چی نشته کردم؟ با فکرم نشته کردم که he asked and she said yes. من دیگه از مرگ خود خبر هستم از اینه که خب من میفهمیدم که چی گپ است. گفتم بانی مردم خب چی میگن کسایی که مردم وقت فالو میکنن گفتم خب یارو 1000 بودم که یک تبریکی برای من نوشته کرد کلاگی که تبریک باشه جینا جان ما دیگه از خداوند میره بر تو میخوایم که خوش باشی آرام باشی برای هپی کاپل تو ما به خدا گفتم ما با میام تو میخوایم دیگه. بعضی کسایی که مرا میشناختن هوشیار بودن نه این نیست به خاطر که جینا هیچ وقت خصوصا در یک موقع عکس نمیپرته که ناخونایش جور نباشه. اونم یک هوشیار بود دیگه گفت نیت congratulations که تبریکی ها برای محمد ما هم دیگه کلش قبول کردم تشکر میگم. این عزیز دل کامنتت خدا کنه عجب باشی خوش آرام باشی. من گرفتم از نمی هایلایتر مورفی جان مورفی گور شوه که دان بدانم نمان مورفی گفته بیخی خودم مورفی شدم. نشنید صدای من خدا دیگه جان گور شوه مورفی کمپانی. خانی باید من بر شما یک قصه بگویم. قصه است که میگه قصه از این قرار است که دل بی قرار است. تاریک نکردیم دل تا جمع باشه خاطر بیغم چیز. خب یک دختر عروسی کرده بود یک 3-4 تا اولاد داشت اون وقت قدیم اشتکای ازی خورد بود. خب هر وقت که شوی ازی میامد خب بیچاره کوشش میکرد که روی موی خدا جور کنه یک ذره سرواز خدا جور کنه خاطر که مردکه در بیرو کار میکرد زنکی بیچاره در خانه بود نمیتونه آدم میفهمه نه گوشت مادر باشی اولاددار باشی اشتک تام خورد باشه کجا میتونی که بخیزی بوتای کلی بلند بپوشی. خب خلاصه گپ این قصص 1000% اما راستی است. قصه 100% راستی است. خب یک روز دیگه حساب زنکه بیخی دیگه خراب شد از دستی که مردکه برش گفت که تو خدا جور نمیکنی تو فیشن نمیکنی تو درشان نمیکنی قلقواری خودشم از دنیا گشته بود. خب خلاصه گپ دختر گرفت یک روز خوب سرپرا آمد با قرآن اگه بانم تو را نالگ من برد نشان میتونم که یک نان چند فتیر است. خب گرفتی دختر هم تو یک پیران مقبول سیاه را پوشید کرتی را هم در سرش پوشید بوتای بلند هم پوشید در سرش پای خدا یک دان دسکول هم در قول خود انداخت دسکولک خورد دیگه شوش که خانه آمد حیرت موند گفت تو کجا میری؟ گفت جایی نمیرم. مرا گفتی که تو فیشن کن ما میرم تو خوب برد فیشن کردم. لکن این دختر رفت که نانم برای از مردکه جور کنم دسکول ده بی قول انداخت با قرآن اگه گفت بانم
حالا بیچاره شطنک هم میزد که گاهی شالا میگرفت گاهی دستکالا میگرفت گاهی پتنوس هم میگرفت. so funny. اینمی قصر من میخواستم براتون بگویم امی کسی که در خانه میشنه فکر نکنین که بیکار است. قوا مصروف هستن خصوصا که مادر باشن و اولاددار یا مثال یک عیال تکر کنن. اقا مشکل است درشان که وقت بیایید بزنم ها؟ بیا می سویدی رو بزنیم گمش که بازم خوبش بود دیروز. اپریل فول بسیار زیاد ساعتم تیر میشه. اقا ساعت متیر از یک چیزایی سر مردم چی میکنم که کسایی که میشناسیم دو اپریل فولز بر بست فرندم زنگ زدم گفتم من نامزاد میشم. زورش دادم بود تو باش من دیگه قسم میکنم. اینم روزا من برای خود یک مضمون جور بکنم ده مثل اینی چیسته اونمش اپریل فولز در بگیره این مویا اکستنشن باز یکان دفعه که چی میشه زیاد که استفادهش میکنم باز تو پلتایش تو پاریم تو شخ ترین میکنم مرگ میگم خود سرت حالا نفهمان مویای که رایستی مردم باز میفهمه بعد معلوم میشم چی بلاستی باز خود شخ میگیرم. بود دیروز یک زن ایندی آمد گفت بسیار مویای خوبش داری گفتم تشکر بسیار زیاد از خود گفتم بله از خود مست و از اون مویایش تا کمرش دیگه آمد که برش پر قیچی کم تا خوبش معلوم نشد دیگه او بر من گفت من بر تو یک روز نان ایندی میرم دیگه میره جان دیگه خواه لاشز بای سری لاشز همیشه سویدی دیگه دختر خالا بچه خالا اینم قدر بود اینم قدر شد من قدر زیاد وقت نمیگیرم یک دوستم شما رو شکرین که یک چالنج 3 دقیقه‌ای کو من کل میکاپ در 3 دقیقه برات میکنم هیچ مدقسه‌ایش نیستم. خب بعد صحیح غلط غلط کردم من کار نمیرم ببخشید من در کشتیستم پشتم میبینین او وش میکنم. خیر است یک روز خدا میربان بشه میرم تو یک لب بیچ در سانتورینی یک پیران مقبول سفید میپوشم و یا خود پر میکنم تا خواب مقبول یک زیورات فیروزه‌ای میپوشم اما فکر میکنم که کترینا کیف هستم که ریتک روشنم یک دوتا باید میخوام خدا با ارمانم برسانیم که در سانتورینی برم اگه او جانی یک بکجاپ مقبول تر پیدا کنم یا من برم بخیر کار مشکل یک کدام گپ نماند خدا کنه عجب باشین دیگه خوش آرام باشین دیگه برم بخیر علم گپ چون که یک قصه یادم آمد سلام بسیار گرم خدا به میریا جان قند خورخنده بسیار صمیمی میفرستاد بخشت سلام میگم دختر خاله خدا کنه جور باشی. خب یک وقت بود که من اشتکای من خورد بودی دیگه اشتک نداشت دیگه الان میگه فلا جین چطور میتونی that's too much oh my god حالا دیشب بر من فیس تایم کرد که اینم یک زدنک کندنک در خانه از این بود که اشتکاش منم در فیس تایم موندم اشتک خودش داشتم برگم شد گفتم حوصله من گرفتی گفت که دقیقه وردی که من اشتک گفتم برو دیگه برو بخیر بان ماره تو خنده داشت گفت که خب تو هیچ من زنگ نمیزنی خود گفتم تو که اشتک داری مصروف هستی و دیگ پزیت مصروف هستی ما در تیک تاک مصروف هستم. از میریا جان قند بسیار دوست دارم خدا کنه خاله جانم کاکو جانم خوب باشه مینا جان سلام بگویی علی جان و کریس جان بیادر دیگه کتر بیادر زاده دیگه بس خلاص ما برم بخیر کن عزیز پارت اول ساتیری روز اپریل فولز اولین کار ای کردم دم پیش کار هستم در پلیس هستم بر فلیشا مسیج کردم خودا بجم من امروز 8:30 که این 8 چند است این 5 دقیقه بعد 9 مونده باید از 9 بجه در کار باشم برش مسیج کردم گفتم consider this as my notice I quit باز برای اولivia برش مسیج کردم گفتم I can't make it to work I quit این حالا فرد کردم میرم یا خدا یکی ها راستی گپ من باور نکنن مرسلام زنگ زدم گفت مامی در مکتب هستم what is it گفتم سگت گم شد are you serious من خانه میایم گفتم تو یک 5 دقیقه صبر کن باز 5 دقیقه بعد برش زنگ زدم گفت نه آفتمش April Fools گفت I hate you so much you're not funny grow up I was like بله گم شد it's April Fools در باش تو که امروز خوب ساعت ما کت شما کت ما کت
دوستان عزیز پارت 2 رفتم یک هرکت کردم در کار دیدم که سالگرد فلیشا بود امروز من یاد سبلی مونده رفته بوده خواهی دختر برش مسیج که روان کردم که ما کویت کردم برای من پس جانمرگی خب تیز است پس روان کرد مسیج گفت پلیز برای کلانسر مسیج روان که به خاطر ما سپرایز هستم که تو خبر نداری که من منیجر در اوجه دیگه نیستم گفتم نه من این گپ خبر شدم دیروز امو منیجر کلان آمد پوزیشن خودت بر ما آفر کرد دیدم که مدر آمد در دکان تیز که بر آمدم که برم برش یک توفه بخرم به خاطر همیشه بر ما میکنه نه دیگه بریم ببینیم برای دختر خاله چی بخرم من میگم یک شرش مجام بخرم برش مجام میزنه دیگه یک تیجی مکس میرم برکت ما برین یک چیزک خوبش برش بخریم که نه سیخ بسوزه نه کباب یادت مکنم سیرت خدا باکی دمی دکان ها هیچ بدون کسی های پیر نمیبینی جوان ها رو نمیبینی جوان ها کلشان کار هستن این حالا بیرم میگن و های welcome in second no I don't I'm okay اینی خوش شاید به میپوشم که چی داره اینی رو برش میگیرم بچه هست تا خوشبوی هست چند هست 12.99 خب اینی مجاره برش میگیرم 7.99 اینی مورفی پالت خوبش هست به خدا بگیرم مورفی اینی پرسکارم برش میگیرم از بیچ کازمتیکس از بیچ چی هست؟ از اربلایی که هست از اموز چند هستی؟ اینی رو برش میگیرم رولر این کل از جانه برگاه 7.99 چه چطرک مولو بشه با شکلیشه اینی رو میگیریم خوبش هست چطور خوبش هم معلوم بشه موزایم اینی رو برش میگیرم که تایزی پتنوستک اینو میبانم که توفایش رو میبانم میبرم بیه دختر خاله I think این گلک مقبول تر هست خوبش میشه نه؟ یک چیزک different این چیز نیست ببخشید sorry برش جور کنم برم اترکایی خوبش شد بریم دیگه من دختر خاله ببریم شیرنیشه بیش بنگ کنه که بیش بنگ برای شیرنیشه جور کنه خدا کنه که جوانه مرگ من فایر نکنه ما رفتیم خریداری برش جیز جوره میخرم که بیگ دیگه خریداریسیش رفتیم همین خریداریسی یادتان از در افغانستان ما خود افغانستان شوی نکردیم خیانی گپشه میگم دمیجه الا خریداریسی های من دفعه خوب خرید میکنم من دفعه که بخیر باش تو من اینه پاس کنم من دفعه خرید آرسی که رفتم من ایوازه که برم مثال زیورا بخرم میره میبرم هم دیپو برم که ما تو چوب بر زمین بر خانیم میخریم خانیم هاردوود فورک جورکا خوابش جورکا یک دروازه دو استودیویم بشان یعنی کارا رو بکو بر ما هیچ اطلاع ملا کار ندارم من خودم دارم از خود thank you so much الماس هم دارم هاپس ای مقبول اینه من خرید میبرم در هوم دیپو باز اگر میخوایم که زیادتر مثال یک قیمتی سرش بخرم باز میبرمش لوز میگم خوش که یک خودت خوش که بدل خود یک چوب خوب مقبول بر من بین من برم گمش که نوخت نشه دوستان عزیز سلام این سیت بلت من پوشیدیم میرم طرف اکسپرس کباب در پلینو عبدالجان لطف کردن بر من مسیج ران کرده بودن طور که شما میبینید در کامنت های پیش گفت که بیا جینا جان یک خوراک بیجه کباب بخواه گفتم خواهیم برو تو خوراک برو پیکاپ میکنم بایسیشو بیتم و در ضمن شما پرسان کردین که چادر از کجا کردین ما این چادرم اگر خدا گردن من نگیره به خدا راست بگویم یا از راست خریدیم یا از تی جی مکس چه وقت خریدیم وقتی که امی کالای او بازی و بدبالا که نو میانی مایورای او بازی رنگ با رنگ مذهبی سکشن مایورا و چیزا همیشه خوش دارم بخر بخاطر کلان هستن و بر نمازی چیزا که آدم میتونه خب کلان میباشن یا خب سعی پتت میکنه دیگه از اونجا خریدیم بشه دیگه بهترین وقتی که بر چادر خریدن در امریکا در این وقت نو که بهار میاد چادرهای خوب کلان می داشته باشه چادر نی خود گرد کمر خود میزنن و یک لنگواری بستش میکنن
دیگه باز ما دخترای با تربیت با شخصیت باز روز چادر میپوشیم دیگه. بریم بخوای ببینم فلیشه رو گفتم که فلیشه من میرم دیگه، تو خودم است، تو خودم محکم بگی بچه جان من رفتم دیگه. اونجا رفتم بخوای براتون نشان میدم دکانم که بخوای در کجا هست، که اگه شما در گرد پیش دالاس هستین دلتون نان افغانیش برین بخوای طرف اکسپرس کباب. باز من برای آدرس و چیزایش یا میجا خودم پست میکنم یا اگه عبدالجان ویدیو رو سل میکنی یا میجا نوشته که آدرس ده که باز کلگی بتانه به دوستای نبیگه از ما باش که درایف کنم که نکشم خدا لی. In 2 miles, take exit 2929A. شما وطنان عزیز دیدین که نام دکانش است اکسپرس کباب در خود پلیناو، شهر پلیناو است. آدرسش هم است 1915 نورث سنترال اکسپرسوی سویت 200 در پلیناو تکساس. اگر نان افغانی دلتان شده بیاین وطنتان حمایت بکنین. به خاطر نو از ورجینیا آمده. من میفهم زیاد افغانای ما در شهر دالاس هستیم دیگه. کوشش کنین کمک کنین. چقدر نام خدا یک رستوران فوق العاده پاک صفا منظم. مرخ بسیار خوشم میاد که یک جای نان بخورم که پاک صفا باشه، هم نانش بهترین نام که باشه که چتل مردار باشه دل آدم بد میشه. یا خدا میدونه چه بلا رستوران چتل مردار باشه. من خوشبختانه که در پیش روی چشمتان جای نان جور کردنش داره، خیلی مقبول جور کردن دیگه. عبدالجان خدا خیرت بده. من دیگه بخیر که خیر بیایم اینجا وطنان عزیز. اگر میشه زندگی میکنین بیاین عبدالجان رو ببینین. اون بر رمضان هم بوفه داره. اینا پیش بچه خاله رسیدیم، نامش از اکسپرس کباب تو گو. اما من تو نربس هستم تو باش تو کام بدن نیستم کجاستم. دکان بچه خالی ما است در کورنر پارک بولوارد، پارک رود. خب باز من آدرس شام صحیح براتون میبرم. مقبول جای است چطور پاک صفا منظم. یک منظم پاک صفای عبدالجان نام خدا نو از ورجینیا اینجا کوچ کردن یک با پیش. چقدر با سلیقه و شایسته. اینا دیگه وطنهای عزیز اگه میخواین کدام عبدالجان شما اینجا پارتی میگیرین؟ بله پارتی ها رو میگیریم. اینجا دست؟ اینجا فعلا ست نیست. داریم که بگو عبدالجان یک چند چیز برای وطنها. اولی که به تمام دوستایتان سلام میرسانم و تشکر از اینکه وقت دادین آمدین افتخار بخشیدین. چون ما تازه مسئولیت از اینجا را گرفتیم دیگه میخوایم که چند چیز بسیار کلی در اینجا در تمام رسیدی و در تمام دیکور هم چیز بیاریم. جای داره در برسر برای ماه رمضان بوفه ما فعال میشه بخیر سر از فردا. بله. و برای باز پارتی هایی که اینجا میخواین بسیار ما فعال میسازیم که من خواستم که کار کنم دیگه در خدمت آن هست. تشکر بسیار. تا چند نفر میتونید شما سرو کنید اینجا؟ امی حال ما تقریبا 83 نفر اینجا جای داریم. بله. تقریبا 25 نفر ما در کیترینگ هم میکنین؟ کیترینگ ما بله فعال شده. در کدام نمبر میتونن زنگ بزنن اگه؟ ما بروشر هست، این بروشر ما هستم و این کارت هستم. میشه که دوستا استفاده کنن. تا کجا دلیوری میکنین عبدالجان؟ فعالیت ما فعلا در تمام موقعیت دالاس هستم. دالاس، پلینو، آلن، ریچاردسون، پرنستون، تمام ساحات فعلا از طریق اوبریتس هم میتونن که آردر کنن، از طریق گراب هاپ هم آردر کنن. بر ما هم که زنگ میزنن فون آردر داریم. ما در خدمت. اینا دیگه دوستان عزیز شنیدین شما عبدالجان. این اگر دلتون کباب شده میگن گویی در کالیفرنیا نیستم یا دور هستم در تکساس هستی اینجا بیا دکان بچه خالی دار. چقدر منظم پاک صفا کل چیز شد. این خدا خیرش بده بر رمضان هم بوفه جور میکنم. عبدالجان چند بجه بوفه رمضان تون شروع میشه؟ برای دوستایی که رمضان اونا روز ادیان دیگه داریم. بله. خارجی که مثلا نونیم شب دیگه باز چون از ما مثلا به اصطلاح که افطاری هست همون دیگر آمادگی شروع میشه بعد شام همه چیز رو فیلم و فعال هستن.